دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه یه شیرینی خونگی فوق‌العاده خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. برای تهیه این شیرینی ما نیاز به 125 گرم کره داریم که باید همدمای محیط باشه و کاملا نرم باشه. کره رو داخل ظرفمون میریزیم و یه قاشق غذاخوری پر پودر قند بهش اضافه میکنیم. یه قاشق چایخوری وانیل و یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر و یه عدد تخم مرغ هم به موادمون اضافه میکنیم و با قاشق یه خورده هم میزنیم. مقدار آردی که برای این شیرینی من استفاده کردم 2 فنجون به اضافه یه قاشق غذاخوری پر هستش. آرد رو بهتره که کم کم اضافه کنین و بعد از اینکه کاملا به خورد کره و موادتون دادین اگر نیاز بود اضافه بکنین. خمیری که ما تهیه میکنیم باید خمیر نرمی باشه تا موقعی که بهش شکل میدیم حالت شکنندگی پیدا نکنه. فنجون دوم رو هم اضافه کردم و خوب ورز میدم. تقریبا یه قاشق غذاخوری پر از فنجون سوم آرد به موادم اضافه کردم و شروع میکنم کامل ورز دادن. خمیر من آماده شده، کاملا نرم و یک دسته و مقدار آردی که استفاده شد 2 فنجون به اضافه یه قاشق غذاخوری پر هست. حالا خمیرمون رو روی میز کارمون قرار میدیم و تیکه هایی تقریبا یه خورده بزرگتر از گردو از خمیرمون جدا میکنیم و شروع میکنیم به چونه گرفتن. بعد از اینکه همه تیکه های خمیرمون رو چونه گرفتیم حالا مواد میانی شیرینیمون رو آماده میکنیم. تقریبا 2 قاشق غذاخوری شکلات صبحانه داریم که بهش یه فنجون گردوی خرد شده بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. حالا مراحل کار رو سعی میکنم که از نزدیک بهتون نشون بدم. یکی از شونه هامون رو برمیداریم و با یه بردن آروم مثل ویدیو شروع میکنیم به پهن کردن. تقریبا 10 سانت پهنش میکنیم تا بتونیم مواد میانی رو داخلش قرار بدیم. یه مقدار از موادی که آماده کردیم رو داخل خمیرمون قرار میدیم و لبه های کار رو مثل ویدیو به هم میرسونیم و خوب محکم میکنیم تا موقع پخت موادمون بیرون نریزه. بعد مثل ویدیو داخل دستمون دوباره چونه میگیریم و یه دست رو صافش میکنیم. همه چونه هایی که آماده کردیم رو مثل ویدیو با وردن آروم باز میکنیم تقریبا دایره به قطر 10 سانت. بعد داخل خمیرمون از موادی که آماده کردیم قرار میدیم و لبه های کار رو به هم میرسونیم و کامل محکم میکنیم تا مواد میانی موقع پخت از داخل شیرینی بیرون نریزه و کف دستمون مثل ویدیو دوباره چونه میگیریم و صاف و یه دستش میکنیم. بعد از اینکه همه شیرینی هامون رو آماده کردیم داخل یه سینی میچینیم و سینیمون رو داخل فری که از قبل گرم کردیم در دمای 180 درجه به مدت 25 الی 30 دقیقه میذاریم تا کاملا بپزه. شیرینی های ما آماده شده، فوق العاده عالی‌ان. همونطور که میبینین هیچ کدوم شکلشون رو از دست ندادن، وا نرفتن و ترک هم بر نداشتن.
برای تزیین شیرینی هاتون میتونین بعد از اینکه از فرن درآوردین و کاملا گرمه یا پودر قند روی شیرینی هاتون بپاشین یا مثل من شکلات تخته‌ای روی شیرینی هاتون رنده بکنین. فوق‌العاده شیک و خوشمزه. این هم نتیجه کارمون، واقعا عالی و شیک و خوشمزه. همونطور که میبینین هیچ کدومشون وا نرفتن و شکل اصلیش رو از دست ندادن. شیرینی های ما آماده شده. یه شیرینی خونگی فوق‌العاده خوشمزه و راحت و آسون. حالا بافت شیرینی رو میخوام از نزدیک بهتون نشون بدم. یکی از شیرینی ها رو با چاقو نصف میکنم. همونطور که میبینین کاملا ترد و عالیه. یه شیرینی فوق‌العاده که میتونین خیلی به راحتی توی خونه آماده بکنین. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع کنین. ممنون. به امید دیدار. خدا نگهدارتون.